من همام، دختری که تمام عمرش خودش رو مقصر میدونست. چرا خانم جونم از همون بچگی به هم میگفت ناپاک؟ چرا ازم متنفر بود؟ چرا هیچ وقت اجازه نمیداد حقیقت زندگیمو بفهمم؟ اما حالا انگار با رسیدن اون آلبوم قدیمی به دستم همه چیز داشت تغییر میکرد. چون درست همون لحظه‌ای که تصمیم گرفتم خودم دنبال گذشتم برم، کاش اون آلبوم هیچ وقت به دستم نرسیده بود. سلام به روی ماه همه شما خوشقلبای خودم. امشب اومدم تا سرگذشتی جذاب پر رمز و راز با پایانی غیر قابل پیش بینی رو تقدیم نگاه نازنینتون کنم. قبل از اون ممنون میشم که افتخار بدید و با سابسکرایب کردن به کانال خودتون ارزش ببخشید. بریم بشنویم. چشم بستم و نفس عمیقی کشیدم تا به خشمم غلبه کنم. واقعا داشت کلافم میکرد. شماره خونه رو تندی براش خوندم و بدون اینکه تکرارش کنم از کنارش رد شدم و گفتم هفته یه بار حق داری زنگ بزنی. بیشتر از این زنگ بزنی جواب تو نمیدم. با عجله خودکاری از جیبش در آورد و شماره رو کف دستش نوشت و با خنده ازم خداحافظی کرد. در خونه رو که باز کردم صدای عمه به گوشم رسید. خبر داشت کنکور دادم و قول داده بود خودش بیاد به خانم جون سر بزنه. آهسته در رو بستم و به سمت سالن رفتم. صدای عمه که داشت با خانم جون جر و بحث می‌کرد باعث شد سر جان بایستم و گوشمو تیز کنم. مادر من، این دختر بیچاره چه هیزم تری به تو فروخته که اینقدر ازش بدت میاد؟ واسه چی حقیقتو بهش نمیگی تا اونم تکلیفش مشخص بشه؟ خانم جون اما هرسی گفت تو دیگه ساکت شو. لازم نکرده سنگ اون دختره رو به سینه بزنی. خودش زبون داره نیم گز. بعدم انتظار داری چی بهش بگم؟ هان؟ حالا که پسر من جوان مرد شده چه اهمیتی داره که اون زنی که یه ارجایی راست میگفته یا دروغ؟ اگر اون زن نبود بچه من الان سینه قبرستون نبود. بعدم 1000 بار بهتون گفتم این دختر نوه من نیست. نمیگم دختر بدیه. اتفاقا خیلی هم به من رسیدگی میکنه. اما هر کاری بکنه بازم حرومه. بازم مادرشون زنی که یه هرجاییه. عمه راضیه کلافه گفت دست بردار ننه. به خدا داری آتیش جهنم میخری واسه خودت. این دختر با این حجم از شباهتی که به برادر خدا بیامرز من داره مگه میتونه بچه کسی غیر از اون باشه؟ چرا اینو قبول نمی‌کنی؟ 17 ساله همه باور کردن هما دختر مجیده جز شما. چی از اون خال واضح‌تر؟ چرا اینقدر مقاومت میکنید؟ صدای کوبیدن چیزی به گوشم رسید و پشت‌بندش صدای فریاد خانم جون بلند شد. اون دختر حتی اگر دختر برادرت باشه بازم دختر هانی است. دختر اون زنک هرجایی که با هرس فریدناش زندگی بچه منو نابود کرد. گرگ زاده گرگ میشه مرزیه. میفهمی؟ حتی اگر با آدمی بزرگ بشه بازم ذاتش گرگه. این دخترم ذاتش عین مادرشه. نگاه نکن به الانش. یکم که بزرگتر بشه نشون میده زادگی کیه. اش نشست روی گونم. اول خواستم برم تو اتاقم و عین همیشه در برابر توهینای خانم جون ساکت بمونم. اما حقم نبود. واقعا حقم نبود بعد از 4 سال زندگی کردن کنارش این حرفا رو بهم بزنه. من با وجود دلخوری که ازش داشتم بازم هیچ وقت بهش بی‌احترامی نمی‌کردم. هر بار خودش رو خیس می‌کرد بدون گله و شکایتی تمیزش می‌کردم و فکر می‌کردم اونم قدر محبتام رو میدونه. فکر می‌کردم حالا که زمین گیر شده دست برداشته از کینه و نفرت گذشته و منو عین باقی نوه‌هاش میدونه. فکر می‌کردم شرمندمه. اما اینطور نبود. اونقدر از حرفای خانم جون زورم گرفته بود که طاقت نیاوردم و رفتم تو سالن دوم خونه. عمه راضیه با دیدن صورت خیس از اشکم چشخوره‌ای به خانم جون رفت و به سمتم اومد. سلام عزیزم. خوبی؟ کنکورت چطور بود؟ بی توجه بهش به سمت خانم جون رفتم و با گریه گفتم واسه چی اینقدر از من بدت میاد خانم جون؟ من چی کارت کردم؟ جز این که تو این 4 سال عین یه نوکر همه کاراتو کردم. جز اینه که هر بار خودتو خیس کردی بی حرف تمیزت کردم. من چی کار کردم که اینقدر ازم بیزاری؟ تاوان خطای 2 نفر دیگر رو چرا از من میگیرید؟ خانم جون بدون این که نگام کنه رو کرد به عمه. منو ببر اتاقم. زورم گرفت ازش. تنفری که ته قلبم پنهانش کرده بودم سر باز کرده بود انگار. فریاد زدم و گفتم ازت بیزارم مهربانو. ازت بیزارم. از تویی که تمام بچگیمو با نفرتت نابود کردی. خدا خوب تاوان دل شکسته منو ازت گرفت. دعا میکنم بدتر از اینا سرت بیاد. عمه به سختی بغلم کرد و تلاش کرد آرومم کنه. من ولی تا حقیقتو نمیفهمیدم آروم نمیشدم. دیگه سدی جلوی راه هم نبود.
حالا که کنکورمو داده بودم و این زن آب پاکی رو ریخته بود رو دستم و نشون داده بود هنوز این گذشته ازم بیزاره، دیگه دلیلی واسه موندن تو اون شهر و اون خونه نداشتم. عمه تا نزدیکای غروب موند و خودش نهار و شام خانم جون رو داد. منم خودم رو تو اتاق حبس کرده بودم و هرگز نمیخواستم چشمم به اون زن بیفته. عمه قبل از رفتن ضربه‌ای به در اتاقم زد و ازم خواهش کرد در رو باز کنم. بی‌حوصله از جا بلند شدم و قفل در رو باز کردم و خودم برگشتم رو تشکم نشستم و از پنجره خیره شدم به حیاط. عمه کنارم نشست و با محبت گفت: هما جان، عمه تو خانومی کن و به دل نگیر حرفای مادرمو. پیر شده و یه جا نشینی کلافش کرده، اعصابش به هم ریخته است، واسه همین تندی میکنه. به خدا قسم خودشم پشیمون شده از حرفاش. جوابشو ندادم. جوری حرف میزد انگار خودش خیلی نسبت به من محبت داشت. همشون با هم سازش میکردن تا پیش خانم جون بمونم. میترسیدم با تلخیه خانم جون ولش کنم و برم و زحمتش بیفته رو دوش اونا، وگرنه اونقدر هم واسهشون عزیز نبودم. با صدای گرفته‌ای گفتم: از کدوم حقیقت حرف میزدی عمه؟ خانم جون از چه رازی با خبره که به من نمیگه؟ شما خودت چرا نمیگی؟ عمه کلافه دستی به دامنش کشید و گفت: به جون بچه‌ها من چیز زیادی نمیدونم هما جان. وقتی مجید برادر خدا بیامرزم تو رو با خودش آورد و گفت این بچه بازمونده یه خانواده شهیده، همه بهش شک کردیم. خانم جون انگار از اول در جریان رابطه بین بابات و هانیه بود. اصلا اون بود که باعث شد سارا بفهمه تو دختر هانیه‌ای، دختر زن موقت مجید. اما خانم جون هیچ وقت باور نکرد که تو دختر مجید باشی. من نمیدونم بین مجید و هانیه چی گذشته بود، اما پدره تا مدت‌ها با خانم جون هم عقیده بود. بعدها که بزرگتر شدی و شباهتت به مجید مشخص شد، شک افتاد به دل پدرت. هیچ وقت نفهمیدم مجید چرا به هانیه شک داشت و بینشون چی گذشت که تو رو ازش گرفت و اومد اینجا. هرچی که بود پدرت قبل از مرگش انگار یه چیزایی فهمیده بود، چیزی که هیچ کدوم از ما نمیدونیم، اما باعث شد پدرت شب بخوابه و دیگه بیدار نشه. با بغض گفتم: هانیه زنده است عمه؟ مگه نه؟ نمیدونم عمه جان، اما پدرت خدا بیامرز وقتی زنده بود یکی دو بار تو حرفاش گفته بود هانیه فوت شده. حتی سر مزارش رفته بود. میگفت کمتر از 1 سال بعد از تولد تو به خاطر یه بیماری فوت شده. آلبوم رو از تو کشو در آوردم و گذاشتم جلوش و گفتم: پس این آلبوم چیه عمه؟ اگر مادر من 16-17 سال قبل فوت شده، چرا یکی باید بعد از این همه سال عکسشو واسه من بفرسته؟ چرا پدرم فکر میکرد من دختر خودش نیستم؟ مگه عاشق هانیه نبود؟ مگه تا چند وقت قبل از زایمان هانیه همه چیز عادی نبود؟ تو سفر آخر پدرم چه اتفاقی افتاده بود که شک به دلش افتاده بود؟ عمه سری تکون داد. من نمیدونم هما. مجید مرد کم حرف و توداری بود. این حرفایی که بهت زدم رو هم از تعریفای نصف نیمه خانم جون و محمود فهمیدم. وگرنه مجید اصلا در مورد هانیه حرف نمیزد. اونم با ما. آلبومو از عمه گرفتم و زیر لب ازش تشکر کردم. هر کسی حرفی در مورد گذشته میزد، به جای اینکه گرهی رو واسم باز کنه، همه چیزو برام پیچیده تر میکرد. عمه کمی نشست و دلداریم داد و وقتی دید آروم شدم و حالم خوبه، از اتاقم بیرون زد و با گفتن اینکه خونه کلی کار سرم ریخته، خانم جون رو بهم سپرد و رفت. اما من یه تصمیم جدید گرفته بودم. دیگه حتی یه لحظه هم نمیخواستم تو اون خونه بمونم. به محض رفتن عمه از جا بلند شدم. ساک کوچیکی برداشتم و وسایل شخصی و ضروریم رو جمع کردم. دیوارای خونه بهم فشار می آورد. شک این که من واقعا دختر واقعی پدرم نباشم، عین خوره داشت گل وجودمو میخورد. ساکمو که بستم تازه به فکر این افتادم که من اصلا پولی برای رفتن ندارم. مقدار کمی پس انداز داشتم که از پول تو جیبی بود که عمو محمود بهم میداد. نه طلایی داشتم نه چیزی با ارزشی که با فروشش بتونم خرج سفرم رو در بیارم. غرق فکر بودم که یه دفعه یاد جعبه طلاهای خانم جون افتادم. یه بار حین مرتب کردنش دیده بودمش. اکثر طلاهاش عتیقه بود و قیمتی. سریع از جا بلند شدم و به سمت اتاق مشترکش با آقا جون رفتم. اتاقی که بعد از فوت آقا جون خالی شده بود و خانم جون واسه راحتی خودش به اتاقی که کنار سرویس بهداشتی بود نقل مکان کرده بود. یواشکی در کمدش رو باز کردم و بعد از کنار زدن لباسای قدیمیش بالاخره جعبه طلاهاشو پیدا کردم. بابت کاری که داشتم میکردم عذاب وجدان داشتم. اما این زن اونقدر تو اون سالها عذابم داده بود که دزدی کردن ازش برام مهم نبود. 2 انگشتر به نسبت نو و چند تا سکه برداشتم و تو جیبم گذاشتم. لحظه آخر چشمم به پلاک اسمی افتاد. با تعجب برش داشتم. پلاک به اسم من بود، ولی تا اون روز این پلاکو ندیده بودم. سری اونو هم برداشتم و همه چیزو مرتب کردم
و از اتاق بیرون زدم. طرفای عصر بود و میدونستم این ساعت از روز خانم جون به خاطر تاثیر داروهایی که خورده بود 2 ساعتی میخوابید. واسه همین بدون معطل کردن و آهسته از خونه بیرون زدم. تله ها تو جیب شلوارم بود و مدام اطرافمو میپاییدم و ترس اینو داشتم که کسی بیاد و تله ها رو ازم بدزده. سر خیابون ایستادم تا تاکسی بگیرم که یهو چشمم به جمیل افتاد که داشت از دور به سمتم میومد. با حرص دستمو واسه اولین تاکسی بلند کردم و تا بخواد به خودش بیاد و به هم برسه سری سوار شدم و از راننده خواستم حرکت کنه. واقعا تو اون روزا حال و حوصله هیچ کسی رو جز خودم نداشتم. دلم میخواست با فکری آزاد پیش برم. به سمت راسته طلا فروشا رفتم. میدونستم فروش طلای بدون فاکتور کمی سخته. واسه همین اول خوب بازار رو گشتم و با دقت به فروشنده ها نگاه کردم و در نهایت وارد مغازه‌ای شدم که فروشندش مرد جوونی بود. اول سکه ها رو گذاشتم جلوش و گفتم میخوام این سکه ها رو بفروشم. 7 تا سکه بود. مرد جوون اونا رو برداشت و همونطور که خیره بود به من گفت سکه های خودته؟ با قاطعیت گفتم نه، مال مادر بزرگمه. پیرو از کار افتاده شده. کسی رو نداره خرجی بهش بده. واسه همین ازم خواسته اینا رو براش بفروشم. ابروی بالا انداخت و آهنی گفت. بدونه سکه ها رو وزن کرد و بعد از کلی ماشین حساب زدن قیمت پیشنهادیشو گفت. اخمی کردم و اشاره‌ای به تابلوی بالای سرش انداختم و گفتم اما این قیمتی که شما میگید نصف اون قیمتیه که باید بهم بگید. مرد جوان پوزخندی زد. اولا که اون قیمت فروش سکه است. نخریدش. بعد کمی بهم نزدیکتر شد و گفت ثانیه همینم واسه سکه دزدی خیلی خوبه. مگه نه؟ با خشم گفتم سکه ها رو بده تا زنگ نزدم پلیس. بیخیال روی صندلیش نشست و گفت زنگ بزن ببینم کی ضرر میکنه. مشتمو به ویترینش کوبیدم و صدامو بالا بردم. سکه هامو بده وگرنه اونقدر جیغ میزنم همه بریزن سرت. با سر و صدای من چند تایی از مغازه‌دارا تا دم در مغازه اومدن و سرکی به داخل کشیدن. یکیشون اومد داخل و گفت احمد داداش مشکلی پیش اومده؟ خیره نگاش کردم. هرگز اجازه نمیدادم سکه هامو مفتخری کنه. نگاه خیرم رو که دید لبخند موزیانه‌ای زد و گفت طوری نیست. خانم اشتباه متوجه حرف من شدن، یکم داغ کردن. مرد جوون که بیرون رفت دستمو جلو بردم و با خشم گفتم یالا سکه هامو بهم پس بده. انگار از آزار دادنم لذت می‌برد که فقط نگاهم کرد و اصلا انگار حرفمو نشنید. دیگه نتونستم طاقت بیارم. تموم بدنم از خشم می‌لرزید. صدامو بالا بردم و فریاد زدم واسه چی سکه هامو نمیدی؟ به خدا میرم با پلیس برمیگردم. با خشم از پشت پیشخون بلند شد تا به سمتم بیاد که در طلا فروشی باز شد و مردی با محاسن سفید که تسبیح هم تو دستش بود وارد مغازه شد. مرد جوان با دیدنش رنگ از روش پرید. سری دستی به موهاش کشید و گفت سلام حاجی، خوش اومدید. امروز زود تشریف آوردید. حد زدم که این مرد صاحب اصلی مغازه باشه. واسه همین به سمتش برگشتم و گفتم سلام آقا، ببخشید شما صاحب مغازه اید؟ مرد نیم نگاهی به هم انداخت. بله دخترم، مشکلی پیش اومده؟ صدای این خانم تو اول راسته می اومد احمد. احمد سری گفت نه حاجی، طوری نشده. یه سوء تفاهم بود، برطرف شد. مگه نه خانم؟ بعدم با التماس خیره شد تو چشمم. اونقدر از دستش عصبانی بودم که ندیده گرفتم التماس نگاهش رو و رو به مردی که حاجی صداش زده بود گفتم حاج آقا قیمت سکه چنده؟ مرد مسن رفت پشت پیشخون و نگاهی به تابلوی بالا سرش انداخت و قیمت دقیق رو بهم گفت. دقیقاً همونی که رو تابلو بود. که گفتم من 7 تا سکه آوردم بفروشم. مادر بزرگم سالهاست از کار افتاده شده و جز من کسی رو نداره ازش نگهداری کنه. حقوق بازنشستگی پدر بزرگم کفاف زندگیمون رو نمیده. به کل محل بدهکاریم. امروز 7 تا سکه‌ای که آخرین داراییمون بود و به من داد تا بیارم بفروشم. منم اومدم اینجا تا سکه ها رو بفروشم. اما شاگرد شما سکه ها رو ازم گرفته و به من میگه تو دزدی. هرچی بهش میگم سکه هامو پس بده، حرف تو گوشش نمیره. مرد مسن با عصبانیت نگاهی به احمد انداخت. خانم راست میگه. احمد با شرمندگی سرشو پایین انداخت. سوء تفاهم شده حاجی. من بهش گفتم قیمت فروش سکه از قیمت خریدش کمتره. ایشون بهشون برخورد و جوش آوردن. پوزخندی زدم و گفتم واسه 7 تا سکه نصف قیمت واقعیشو میخواست بده حاجی. حالا شما قضاوت کنید حق با کیه؟ لطفاً سکه های منو بدید برم. میرم فردا با مادر بزرگم میام تا بفهمید من دوست نیستم. حاجی با شرمندگی سکه ها رو از روی ترازوش برداشت و گفت من خودم حاضرم این سکه ها رو به قیمت خوبی ازت بخرم دخترم.
به جبران خطای شاگردم. خوبه. اول خواستم لج کنم و سکه ها رو بگیرم، اما وقتی دیدم قیمت پیشنهادیش حتی از قیمت اصلی هم کمی بیشتره، بیخیال شدم و 3 تا انگشتری که داشتمم گذاشتم روی پیشخون و گفتم اینا رو هم میخوام بفروشم. حاجی نگاهی به انگشتر رو انداخت و گفت فاکتور دارن؟ نه، اینا هدیه پدر بزرگم بوده. هدیه رو که با فاکتور نمیدن. البته اگر باور ندارید بگید فردا با خود خانم جونم میام که خیالتون راحت بشه. حاجی که انگار تو معذوریت قرار گرفته بود، انگشتر رو هم وصل کرد و به قیمت خوبی ازم خرید و پول همه رو یه جا و نقد به هم تحویل داد و ازم خواست حواسم رو جمع کنم تا رسیدم به خونه پولم رو گم نکنم. منم همونجا همه رو 2 نصف کردم و تو 2 تا جیب شلوارم گذاشتم و از مغازه بیرون زدم و تاکسی گرفتم تا برم خونه. تا رسیدم به خونه کل فکرم پی راهی بود برای رفتن از اون شهر. اگه در طول روز میرفتم خانم جون میفهمید و سری همه رو خبر میکرد. بهترین کار این بود که اول صبح برم. خانم جون عادت داشت ساعت 6 صبح صبحانه میخورد و بعد تا نزدیکای 10 چرتی میزد. بهترین زمان واسه رفتن از اون خونه شوم همون ساعت و همون وقت بود. اون شب برخلاف شب‌های گذشته حتی سمت خانم جونم نرفتم. غذا و داروشم بهش ندادم. اونقدر از دستش عصبانی و دلگیر بودم که نمیخواستم حتی لحظه‌ای ببینمش. تا نیمه‌های شب چند بار دیگه ساکمو چک کردم و سبک‌ترش کردم تا مشکلی تو حملش نداشته باشم. تصمیم داشتم مستقیم برم شیراز و خودم سر از راز سر به مهری که خانم جون تمام تلاششو میکرد تا ازم مخفی نگه داره در بیارم. صبح زود با صدای ساعت کوکی از خواب بیدار شدم. سری رفتم تو آشپزخونه و سینی صبحونه خانم جون آماده کردم. خانم جون بیدار بود. منو که دید رو گرفت ازم. انگار ارثشو خورده بودم که اینجوری با هم برخورد میکرد. بی توجه بهش با فاصله ازش نشستم و چند تا لقمه براش گرفتم و گذاشتم جلوش. برام مهم نبود بتونه بخوره یا نه. فقط میخواستم بخوابه تا بتونم از اون خونه بزنم بیرون. نیم ساعتی که گذشت لباس مناسبی پوشیدم و یواشکی در اتاقش رو باز کردم. صدای خروپ و فش که به گوشم رسید خیالم راحت شد و آهسته از خونه بیرون زدم. ساعت هنوز 7 نشده بود و کوچمون به شدت خلوت بود. تا سر خیابون اصلی رفتم و نگاهی به اطراف انداختم. تک و توک ماشینایی که می اومدن و صنبوق می زدن. اما جرئت نداشتم اون موقع صبح سوار ماشین شخصی بشم. واسه همین مسیر کوتاهی رو تا نزدیک مدرسه سابقم پیاده رفتم و به سمت آژانس نزدیک مدرسه رفتم. اما همین که خواستم از پله اول آژانس برم بالا، یهو کسی اسممو صدا زد. واسه لحظه‌ای اضطراب و نگرانی کل وجودم رو گرفت. اگه کسی از همسایه‌ها یا فامیل اون موقع صبح منو اونجا میدید، نمیدونستم چه توضیحی بهش بدم. ساعت 7 صبح با یه ساک کوچیک جلوی در آژانس چیکار میکردم؟ با ترس و لرز به عقب برگشتم که یهو با دیدن جمیل خشم کل وجودم رو گرفت و به سمتش رفتم و حق به جانب گفتم شما منو تعقیب میکنی؟ چرا هر جا میرم جلوی راهم صد میشی؟ ها؟ اصلا تو کی هستی؟ از کجا یه دفعه پیدات شد؟ من 4 سال تو این دبیرستان درس خوندم. تو این 4 سال منو ندیده بودی؟ وایسا ببینم. نکنه آلبومو تو واسم فرستادی. هان، به اسم و قیافتم میاد عرب باشی. چه نسبتی با هانیه داری؟ واسه چی اون آلبومو واسم فرستادی؟ چرا تعقیبم میکنی؟ متعجب نگام کرد و کمی عقب رفت و گفت چی میگی؟ من اصلا نمیفهمم منظور تو. آلبوم چیه؟ هانیه کیه؟ ماشاءالله انقدر یهو حمله کردی شوکه شدم. بعدم اشاره‌ای به مغازه روبروی آژانس کرد و گفت انگار یادت رفته اینجا محل کار منه. منم صبح اولین نفر میام در اینجا رو باز میکنم. تازه رسیده بودم به در مغازه که یهو چشمم به تو افتاد. اولش شک کردم تو باشی. از کیف مدرسه‌ت شناختمت. حالا تو بگو ببینم سر صبح اینجا چیکار میکنی؟ اصلا وقت نداشتم جوابشو بدم. به قیافشم میخورد که واقعا در جریان آلبوم و این چیزایی که من بلغور کرده بودم و بهش تحویل داده باشم نباشه. پشیمون از حرفایی که زده بودم مختصر گفتم میخوام برم شیراز. دیرم هم شده. بلیت اتوبوس دارم، باید 8 ترمینال باشم. من خواستم برگردم سمت آژانس که بند کیفمو گرفت و گفت وایسا ببینم. میخوای بری شیراز چیکار؟ این موقع صبح تنها؟ با هرس کیفمو از دستش کشیدم و گفتم به تو چه اصلا؟ چیکارمی؟ ولم کن برم پی بدبختیم. با خشم به سمت آژانس رفتم و جلوی چشمای متعجب جمیل سوار ماشینی شدم و به سمت ترمینال رفتم. جلوی باجه فروش بلیت بودم و داشتم پول بلیتم رو حساب می‌کردم که دستی از پشت سرم جلو اومد و چند تا اسکناس روی پیشخون گذاشت و گفت
صندلی کنار این خانومو بذارید واسه من. با شنیدن صداش با عصبانیت برگشتم سمتش. این مردک بیکار انگار نمیخواست از سر من برداره. بی توجه بهش پول بلیطم رو به سمت اون مرد گرفتم و برگه بلیطو ازش گرفتم و بدون اینکه نگاهی به جمیل بندازم با کیفم ضربه‌ای بهش زدم تا عقب بره و خودم با حرص به سمت اتوبوسی که داشت مسافرای شیراز و صدا میزد رفتم. رفتار این جوون واقعا برام مشکوک بود. دلیلی نداشت به خاطر یه علاقه ساده دنبال من راه بیفته. حس می‌کردم این مرد ربطی به گذشته من داره. اما اینکه این حسم چقدر درست بود رو نمیدونستم. اون روزا من به همه شک داشتم. حتی به چشمای خودم. سوار اتوبوس شدم و به عمد کنار زنی که بچه بغلش بود نشستم. خواستم کیفم رو زیر پام بذارم که زن گفت: ببخشید خانم، اینجا جای شوهرمه. اگه میشه شما یه جای دیگه بشینید. بچه‌م بیقراری میکنه، باباش اگر باشه حریفش میشه. اما تنهایی از پسش ور نمیام. با اکراه از جا بلند شدم و نگاهی به باقی صندلی‌ها انداختم. اکثر مسافرها مرد بودن. یا اگر هم زن بودن همراه داشتن و کنارشون خالی نبود. فقط یه ردیف 2 نفره خالی بود که اگر من روی یکیش می نشستم قطعاً جمیل می اومد و کنار دستم می شست. کلافه از سماجتش زیر لف و شینه سرش کردم و روی صندلی نشستم. طولی نکشید که از گوشه یه چشم متوجه اومدنش شدم. مردک سمش با سرخوشی اومد کنارم نشست و یه آب میوه و کیک دستم داد و گفت: بیا بخور، سر صبحی ضعف نکنی. دندونامو به هم فشردم تا جوابشو ندم. اصلا درک نمی کردم کاراشو. انگار یه منو میشناخت که کار و زندگیشو ول کرده بود، راه افتاده بود با من بیاد شیراز. اونقدر عصبانی بودم که دیگه نتونستم تحمل کنم. دستشو پس زدم و با حرص گفتم: واسه چی دنبال من راه افتادی؟ هان خونسرد ابروی بالا انداخت و گفت: کاری بهت ندارم که. مادر بزرگ من شیراز زندگی میکنه. دیدم داری بلیت شیراز میگیری، گفتم حتما قسمته منم سری به اون پیرزن بزنم. میدونی چند وقت نرفتم به دیدنش؟ قطعا از دیدنم خوشحال میشه. دلم میخواست سرش جیغ بزنم و از اتوبوس پرتش کنم پایین. به خود دنبال من راه بیفتی یه بلایی سرت میارم که تا عمر داری فراموش نکنی و سمت هیچ دختر دیگه ای نری. اینو گفتم و دست به سینه رو گرفتم ازش و از پنجره اتوبوس خیره شدم به بیرون. اونقدر خسته بودم اما که نفهمیدم چی شد و چشمام گرم شد و به خواب عمیقی فرو رفتم و با حس ضربه‌ای که به بازوم خورد چشم باز کردم. برای لحظه‌ای نمیدونستم کجاییم و من توی اون اتوبوسی که وسط جاده نگه داشته بود چی کار میکنم. چند ثانیه‌ای طول کشید تا مغزم به کار افتاد. جمیل دوباره ضربه‌ای به بازوم زد و آهسته گفت: لیست بازرسیه. حواست باشه اگه چیزی پرسیدن بگو نامزدیم. اخمامو تو هم کردم و گفتم: غلط کردی. واسه چی دروغ بگم؟ اگه پرسیدن میگم یه مزاحم سمج و زبون نفهمی. خواست جوابمو بده که 2 پلیس وارد اتوبوس شدن. منتظر نشسته بودم تا بیان و نسبت بینمونو بپرسن. اما برخلاف انتظارم سر وقت 2 جوون رفتن و بعد از کلی سوال جواب کردنشون و گشتن ساک دستیشون از باقی مسافرا عذرخواهی کردن و پیاده شدن. با رفتن هر 2 پلیس و اون 2 جوون جمیل نفس راحتی کشید و گفت: شوخی بدی بود. میدونستم اینو نمیگی، اما دروغ چرا؟ یه لحظه ترس برم داشت. شونه‌ای بالا انداختم و با خونسردی گفتم: اتفاقاً اگه ازم میپرسیدن دقیقاً همین جوابو میدادم. حالا هم مزاحمم نشو. میخوام بخوابم. نزدیک شیراز شدیم، بیدارم کن. جلوی چشمای متعجبش رو گرفتم ازش و دوباره خوابیدم. شب قبل از اضطراب و نگرانی اصلا خوابم نبرده بود و تکونای اتوبوس برام حکم مسکنو داشت. تازه چشمم گرم شده بود که دوباره با حس ضربه‌ای که به بازوم خورد بیدار شدم. دلم میخواست از دست این آدم سمج گریه کنم. بی اختیار صدامو بالا بردم و گفتم: چته؟ چی از جونم میخوای؟ با تعجب اشاره‌ای به اتوبوس خالی کرد. وقت ناهاره. کنار یه رستوران بین راهی نگه داشتن. همه رفتن واسه ناهار. باید پیاده بشی. راننده گفته هیچ کسی نمیتونه داخل بمونه. چون مردم وسایلشون داخل ماشینه و اگه اتفاقی بیفته میفته گردن تو. با حرص از جا بلند شدم و از اتوبوس پایین رفتم. از دور که چشمم به راننده افتاد بی معطلی جلو رفتم و گفتم: ببخشید آقا، یه لطفی در حق من میکنید؟ راننده با تعجب نگاهی به هم انداخت. سری داستانی تو ذهنم ساختم و گفتم: من تازه دانشکدم تموم شده. دارم برمیگردم شهر خودم. اون آقایی که کنارم نشسته بودم نسبتی با من نداره. مدام مزاحم من میشه. امکانش هست لطف کنید از یکی از خانوما بخواید جای همراهشو با من عوض کنه؟ راننده یهو اخماش تو هم رفت و گفت:
اذیتت کرده آبجی؟ و خواست به سمت جمیل که کمی عقب‌تر ایستاده بود بره که سد راهش شدم و گفتم نه، چیز خاصی نبود. اما اگر جای منو عوض کنید ممنون میشم. راننده چشمی گفت و همونطور که چپ چپ به جمیل نگاه میکرد خیالم رو راحت کرد که جای مناسبی برام در نظر میگیره. حس خوبی نسبت به جمیل نداشتم. احساس میکردم این مرد ربطی به گذشته من داره و ممکنه تو فهمیدن رازهای زندگیم سد راهم بشه. وگرنه اگر صرفاً به من علاقه داشت دلیلی نداشت کارو زندگیشو ول کنه و دنبال من راه بیفته تا شیراز. تازه اصلا هم ازم نپرسیده بود چرا دارم اون موقع صبح تنها میرم شیراز. یه جوری بود که انگار خودش میدونست من واسه چی راهی این سفر شدم. موقع ناهارم با اینکه با سینی غذاش اومد سر میز من حتی سرمو بالا نگرفتم نگاش کنم. چند باری هم اسممو صدا زد و گله کرد از بی‌محلی کردنم و سرد بودنم. ولی بازم حریفم نشد و من جوابشو ندادم. سوار اتوبوس که شدیم راننده با دیدنم اشاره‌ای به صندلی کناری یکی از خانوما کرد و گفت آبجی برو اونجا بشین. ازش تشکر کردم و بی توجه به دهن بازمونده جمیل جامو عوض کردم و تونستم باقی سفر رو با آرامش بگذرونم. تازه انگار مغزم داشت کار میکرد. من هیچ کسی رو تو شیراز نداشتم. نمیدونستم باید شبو کجا بگذرونم و اصلا تو اون شهر غریب از کی کمک بخوام. حس میکردم اشتباه کردم و عجولانه تصمیم گرفتم. شاید اگر به عمو محمود میگفتم راضی میشد باهام بیاد. اصلا خودش قول داده بود تو فهمیدن حقیقت کمکم کنه. اما من اونقدر از خانم جون دلگیر بودم که حتی بهشون خبر ندادم که میخوام چیکار کنم و کجا برم. بیشتر ترس اینو داشتم که مانع رفتنم بشن و منصرفم کنن از فهمیدن حقیقت. به هر حال به قول زن بابام من نوکر بیجیر مواجبی بودم که مفت و مجانی از مادرشون نگهداری میکردم و خیال همشون رو راحت کرده بودم تا به زندگیشون برسن. حوالی 4 عصر بود که اتوبوس توی ترمینال شیراز نگه داشت. ساکم رو از کمک راننده گرفتم و گیج و سردرگم به سمت اتوبوس‌ها و تاکسی‌های کنار ترمینال رفتم. جمیل پشت سرم بود و پا به پا میومد. دلم می‌خواست یه جوری دکش کنم تا گمم کنه. چشم خوندم و نگاهم به راننده مسنی افتاد. با عجله جلو رفتم و تا جمیل بخواد نزدیک بشه آهسته آدرسمو بهش گفتم و بعد از طی کردن مقدار کرایه سوار ماشین شدم. در کمال تعجب اما دیدم که جمیل می‌خواد سوار بشه. راننده با تعجب گفت این آقا با شماست؟ کلافه سر تکون دادم و گفتم مزاحم آقا، من که نتونستم حالیش کنم دست از سرم برداره. شما لطف کنید بهش بگید بره رد کارش. جمیل با دلخوری گفت تو شهر غریب تنهایی میخوای چیکار کنی؟ اصلا اومدی اینجا چیکار؟ یه دختر تنها تو شهر غریب چیکار داره؟ عصبی گفتم به تو ربطی نداره. میخوای در حقم لطف کنی دست از سرم بردار بذار به زندگیم برسم. به تو هم هیچ ربطی نداره چرا اومدم اینجا. من نمیفهمم کی ازت خواسته منو تعقیب کنی، اما بدون من احمق نیستم. با حمایت راننده جمیل به اجبار پیاده شد و ماشین خیلی زود به حرکت در اومد و به سمت آدرسی رفت که بهش داده بودم. وارد کوچه بنبستی شدیم و ماشین جلوی آخرین خونه تو اون کوچه نگه داشت و اشاره‌ای به در قهوه‌ای رنگ کوچیکی کرد و گفت به نظرم اینجا همون خونه‌ایه که آدرسشو دادی دخترم. زیر لب تشکر کردم و کرایه‌شو پرداختم و پیاده شدم. حس عجیبی داشتم. احساس می‌کردم اگر در اون خونه رو بزنم هانیه در رو برام باز می‌کنه. یه خونه قدیمی بود که برخلاف باقی خونه‌ها که اکثرا نوسازی شده بودن هنوز بافت سنتی خودش رو حفظ کرده بود. جلوی در ایستادم و نفس عمیقی کشیدم و زنگ در رو زدم. خیلی طول کشید تا صدای پایی به گوشم رسید و پشتبندش کسی با غرولون در رو باز کرد. زنی تقریباً مسن جلو ایستاده بود و طلبکارانه نگاه می‌کرد. زن با موهای قرمز حنا زده و چشمای ریز و روشنش نمیتونست هانیه باشه. کمی خودم رو جمع و جور کردم. اصلا نمیدونستم باید چی بگم. زن که سکوتم رو دید به تندی گفت چته؟ چرا اینطوری خیره شدی به من؟ آدم ندیدی؟ به سختی آب دهنم و قورت دادم و گفتم من با هانیه کار دارم. زن کلافه سری تکون داد. هانیه کیه؟ اینجا هانیه نداریم اصلا. بعدم سرشو برگردون سمت حیاط و فریاد زد هی جعفر، گور به گور شده. پاشو بیا ببینم این دختره چی میگه. باز تو نبوده من زن آوردی تو این خراب شده. ای مادرت بعضات بشینه من راحت شم. واسه اینکه سوء تفاهم نشه سری گفتم نه اشتباه نکنید. هانیه مادر منه. حدود 17 سال قبل تو این خونه زندگی میکرده. من از اون موقع تا حالا هیچ خبری ازش ندارم. این خونه آخرین جایی بوده که توش زندگی میکرده و من کلاً ازش بیخبرم.
زن که مشخص بود طاقتش سر اومده با حرص گفت: بعد از 17 سال یه کار پا شدی اومدی اینجا دنبال ننت؟ اینو گفت و در رو محکم روم بست. اش نشست روی گونم. اونقدر خوش خیال بودم که فکر می‌کردم هانیه در این خونه رو برام باعث میکنه. یا لااقل کسایی که تو این خونه هستن هانیه رو میشناسن. بغض کرده کیفمو تو بغلم فشردم و نگاهی به اطراف انداختم. چند تا بچه انتهای کوچه داشتن فوتبال بازی میکردن و زنی از پنجره طبقه دوم یکی از خونه ها داشت بچه‌ها رو نگاه میکرد. گیج و سردرگم بودم و نمیدونستم باید کجا برم. واسه لحظه‌ای پشیمون شدم از دک کردن جمیل. شاید اگر اون همراه هم بود میتونستم جایی واسه خوابیدن پیدا کنم. عقب رفتم و روبروی در خونه روی زمین نشستم و تکیه‌مو دادم به دیوار آجرنمای قدیمیش. طولی نکشید که در خونه باز شد و این بار مرد جوون و لاغرندامی جلوم ظاهر شد. با دیدن من کمی جلو اومد. تو اومده بودی دنبال ننت؟ با بغض از جا بلند شدم و سرمو به نشونه مثبت تکون دادم. به ظاهر مرد می اومد که احتیاط داشته باشه. سنش از اون زن خیلی کمتر بود، اما صدق سر اون زهرماری که مصرف میکرد پوستش گدر شده بود و دندوناش یکی در میون افتاده بود. چنگی به موهای کم پشتش زد و گفت: از کجا میدونی که ننت اینجا زندگی میکرده؟ گفتم: تو وسایل قدیمی پدرم اجاره نامه اینجا رو پیدا کردم. مرد با کنجکاوی گفت: خب برو از آقات بپرس ببین ننت کجاست. لب ورچیدم. آقام فوت شده. 12 ساله که فوت شده. مرد خنده دندون نمایی کرد. عجب بابا، شبیه فیلما شد. مثل اون زنبوره بود دنبال ننش میگشت. اسمش چی بود؟ اینو گفت و هر زد زیر خنده. به سختی جلوی گریه‌مو گرفتم و بی حرف خواستم ازش فاصله بگیرم که گفت: صبر کن دختر جون، من که چیزی از ننت نمیدونم، اما این خونه ارث پدری زنمه. 30 سال قبل پدر زنم این خونه رو از یکی خریده و بعد اون تا مدت زیادی به این و اون اجاره میداده. 3 سال قبل پدر زنم فوت شد و این خونه شو سهم الارث منیژه. زنمو میگم. بعد کمی به هم نزدیک شد و سمسمه کرد: 15 سال ازم بزرگتره. من آسوپاس بودم وقتی منیژه رو دیدم. اونم دختره یه بازاری بود که به خاطر ریخت و قیافه و اخلاقش هیچی خواستگار نداشت. واسه همین گرفتمش تا به نون و نوایی برسم و سقفی بالا سرم باشه. البته اون موقع به این حال و روز نیفتاده بودم. ولی خب اشتباه کردم. الان این خر پشیمونم. لب گزیدم و گفتم: من میتونم با مادر خانومتون صحبت کنم؟ شاید اون چیزی بدونه. مرد خیره شد بهم. حس بدی نسبت بهش داشتم. دلم میخواست بی خیال هانیه و گذشته یک از دایم بشم و برگردم پیش خانم جون. برم تو خونه خانم جون و با خفت زندگی کنم، اما جام امن باشه و هزار جور نگاه ناپاک دنبالم نباشه. اما نمیتونستم، چون خواسته یا ناخواسته وارد ماجرایی شده بودم که نمیتونستم نیمه راه رهاش کنم و تا حقیقت ماجرا رو نمیفهمیدم قلبم آروم نمیگرفت. مرد بعد از مکسی کوتاه دستی به لباسش کشید و مثلا با دست شروع که پیراهن سرمه‌ای رنگش رو گرفت و گفت: چرا؟ میتونی. فقط بذار برم این زنکو دست به سر کنم تا واق نکنه، بعد خودم میام میرسونمت. با صدای لرزونی گفتم: ممنون، اما اگر به هم آدرس بدی دیگه مزاحم شما نمیشم. مرد بی توجه به هم به سمت خونه‌شون رفت و کمی بعد با لباسی مرتب‌تر و موهایشون زده بیرون اومد. بوی عطر شیرینش حالمو به هم میزد. تمام تنم عرق کرده بود و از ترس اینکه این مرد بلایی سرم بیاره داشتم از حال میرفتم. با دیدن شنگی به کیفم زدم و گفتم: کم کم هوا داره تاریک میشه. من میرم خونه ی عمم، صبح دوباره میام. مرد پوزخندی زد. عمت اینجا زندگی میکنه؟ عجب عمه‌ای داری بابا. دست خوش. برادرزاده یه جوونش و تنهایی با یه ساک فرستاده دنبال ننش. به حق چیزایی نشنیده. گفتم: خب آخه من تازه رسیدم شیراز. میخواستم یه خبر بگیرم و بعد برم خونه ی عمم. منتظرمه. دیر کنم نگرانم میشه. مرد شونه‌ای بالا انداخت. خیلی خوب، هر جور خودت میدونی. میخوای برو فردا بیا، حرفی نیست. منتها فردا من شاید سر کیف نباشم و جایی نبرمت. اونقدر ازش ترسیده بودم که بی حرف ساکمو برداشتم و با عجله به سمت خیابون اصلی رفتم. جایی واسه رفتن نداشتم. یه دختر 18 ساله تنها بودم که تجربه یه همچین شرایطی رو نداشتم. چند قدمی تو خیابون پرسه زدم. ساکی که تو دستم بود توجه همه رو جلب میکرد. از دور چشمم به تابلوی مسافرخونه افتاد. با عجله به سمتش رفتم به امید اینکه بتونم جای خوابی واسه شب جور کنم. مرد تقریبا مسنی پشت میز کرم رنگی نشسته بود و سرش گرم تنظیم رادیوش بود. گلوی صاف کردم و با صدای لرزونی سلام کردم.
نیم نگاهی بهم انداخت و با سر جواب سلاممو داد. ببخشید، من یه اتاق میخواستم. اینو که گفتم سرشو بالا گرفت و با دقت براندازم کرد و بعد با لهجه غلیظی گفت مجردی؟ سرمو به نشونی بله تکون دادم. اتاق نداریم، پره. لب گزیدم و با التماس گفتم فقط واسه یه شب. از پشت میز بلند شد و گفت دختر جون، همین امشب برگرد خونت. فرار راه چاره نیست. اینو دارم بهت میگم چون خودم دختر همسن و سال تو دارم. میدونی الان خانوادت چه حالیان؟ اش نشست روی صورتم و با بغض گفتم من خانواده ای ندارم. مادرم بعد از تولدم فوت شده و پدرم وقتی 5 ساله بودم اومدم اینجا دنبال اقوام مادریم بگردم. اینو که گفتم مرد چیزی زیر لب گفت و دوباره نشست پشت میزش و بعد از سکوتی کوتاه گفت شناسنامه‌تو بده ببینم. سری شناسنامه‌ام رو به دستش دادم. به نظر مرد خوبی می اومد. دعا می کردم دست رد به سینم نزنه و منو ناامید نکنه. خوب که به شناسنامه نگاه کرد گفت یه اتاق بهت میدم واسه امشب. اونم به خاطر این که میدونم با این سن و سال کسی بهت جا نمیده. نمیخوام آواره یه کوچه و خیابون بشی. فردا صبح زود از اینجا میری. واسه من مسئولیت داره بودن تو این مسافرخونه. با قدردانی ازش تشکر کردم و پشت سرش به سمت اتاقی رفتم. در اتاقو باز کرد و اشاره کرد داخل برم. وارد اتاق 10 متری جمع و جوری شدم که یه تخت فلزی داشت و بوی مواد شوینده خیالمو بابت تمیزیش راحت میکرد. یه میز و صندلی فلزی هم گوشه اتاق بود و یه فرش زوار در رفته هم کف اتاق پهن. با وجود کوچیک بودن و محقر بودنش واسه من حکم بهشت داشت. همین که سقفی بالای سرم بود و جامعم بود واسم کافی بود. کیف و ساکم رو گوشه اتاق گذاشتم و شیر روشویی گوشه اتاقو باز کردم و آبی به سر و صورتم زدم. گرسنه بودم و خسته. کمی دراز کشیدم و استراحت کردم و بعد در اتاقو قفل کردم و بیرون زدم. میخواستم چیزی واسه شام و صبحونه فردا بگیرم. با راهنمایی صاحب مسافرخونه به سمت یه رستوران ارزون قیمت رفتم و یه ساندویچ گرفتم. بعد از اونم تو راه برگشت از نونوایی نزدیک به مسافرخونه یه دونه نون و یه بسته کوچیک پنیر گرفتم و برگشتم تو اتاقم. 1000 جور فکر و خیال تو سرم بود و جدید بودن جای خوابم باعث شد که تا خود صبح خواب به چشمم نیاد. صبح زود با صدای تقه‌ای که به در خورد چشم باز کردم. سری لباس مناسبی پوشیدم و رفتم سمت در و بدون اینکه بازش کنم گفتم کیه؟ حشمتم، صاحب مسافرخونه. من دارم میرم خونه. شاگردم جای من میاد. اگر میخواید برید قبل از رفتن من برید بهتره. در رو باز کردم و با ناراحتی گفتم به خدا من دردسری براتون درست نمیکنم. تو رو خدا فکر کنید من دختر خودتونم. بیرونم کنید دیگه جایی گیرم نمیاد شب بمونم. فقط چند روز اجازه بدید من با نشونیایی که دارم دنبال اقوام مادریم بگردم. اگر پیداشون نکردم برمیگردم شهر خودم و دیگه مزاحم شما نمیشم. من لا اله الا الله زیر لب گفت و بعد از مکسی کوتاه گفت من 8 میرم و بجام شاگردم میاد. اون عین من نیست. ممکنه اذیتت کنه. قبل از رفتنم برو دنبال کارت تا 5 و 6 عصرم بر نگرد. با ذوق ازش تشکر کردم و قول دادم که همین کاری که گفته رو بکنم. واقعا انگار خدا این مرد جلوی راهم قرار داده بود. با رفتنش در رو بستم و نگاهی به ساعت انداختم. تازه 7 صبح بود. سری صبونم و خوردم و لباسم و پوشیدم و پولام رو جایی توی لباسم مخفی کردم و بعد از برداشتن مدارکی که لازم داشتم کیفم رو برداشتم و از اتاق بیرون زدم. آقا حشمت با صراحتی خیالم کلید اتاق ازم نگرفت. منم در رو قفل کردم و برگشتم به سمت همون محله‌ای که روز قبل رفته بودم. این بار میخواستم با مغازه‌دارا و اهل محل حرف بزنم. اما هنوز خیلی زود بود. واسه همین کنار یه نونوایی نشستم و منتظر موندم تا کم کم مغازه‌ها باز بشن. سر خیابون یه بنگاه املاکی بود. واسه لحظه‌ای به ذهنم رسید شاید از طریق بنگاه بتونم چیزی به دست بیارم. واسه همین با هیجان وارد املاکی شدم. 2 مرد پشت میز نشسته بودن. یکی مسن و یکی دیگه جوان. سلامی کردم و رو به مرد مسن‌تر گفتم ببخشید آقا، من یه سوال داشتم ازتون. اشاره کرد بشینم و گفت بفرما دختر جان. نفسی تازه کردم و آدرس خونه رو دادم و گفتم شما قبلا این خونه رو به کسی اجاره داده بودید؟ مرد کمی فکر کرد. خونه منیژه خانومو میگی؟ با هیجان سر تکون دادم و بله‌ای گفتم. قبلا آره. خدا پدرش رو رحمت کنه. قبلا که زنده بود ما واسه خونش مشتری می‌بردیم. چطور مگه؟ سری آلبوم عکس رو در آوردم و عکس مناسبی از پدر و مادرم از توش بیرون آوردم و جلوی مرد گذاشتم و گفتم
این 2 نفر رو میشناسید؟ 16-17 سال قبل این خونه رو اجاره کردن. مرد با دقت عکس رو برداشت و نگاش کرد و بعد از سکوت کوتاهی گفت 16-17 سال زمان زیادیه. اون خونه رو من به آدمای زیادی اجاره دادم. حقیقتاً یه عده رو به خاطر دارم و یه عده رو فراموش کردم. اما این عکس واسم آشناست. حس می‌کنم این زن رو میشناسم. اما مردو نه، یادم نمیاد. هول زده گفتم اسم این زن هانی است. اسم اون مردم مجیده. اینا پدر و مادر من هستن. بعد اجاره نامه رو به دستش دادم و گفتم من هیچ وقت مادرم رو ندیدم. پدرم هم وقتی 5 سالم بود فوت شده و الان من 1000 تا سوال تو سرم دارم. میخوام مادرم رو پیدا کنم بلکه به جواب این سوالها برسم. مرد اجاره نامه رو با دقت نگاه کرد. درسته. این اجاره نامه همینجا نوشته شده. اینم امضای من پای این اجاره نامه. بعدم رو کرده مرد جوون و گفت ببین دنیا چقدر کوچیکه. و دوباره خیره شد به عکس و ادامه داد مادرت از جنگ زده های زمان جنگ بوده. درسته؟ سری تکون دادم. مکسی کرد و گفت اون زمان من اینجا رو با عموم میچرخوندم. مشتریا بیشتر با عموم در ارتباط بودن. مخصوصا برای خونه آقا حسین که شخصا به عموم سپرده شده بود. یادم عموم اون خونه رو به هر کسی اجاره نمیداد. اگه عجله نداری اینجا بشین تا پسرمو بفرستم عمومو بیاره. معمولا این ساعت از روز تو پارک سر کوچه است. سری گفتم نه عجله‌ای ندارم. منتظر میمونم. باورم نمیشد که اینطور سری به هدف رسیده بودم. مرد جوون که رفت انگار ثانیه‌ها به کندی میگذشتن. دعا میکردم عموی این مرد چیزی از ثانیه و پدرم بدونه و بتونه کمکم کنه. چون کم کم داشتم ناامید میشدم و اگر حقیقت رو نمیفهمیدم مجبور میشدم برگردم شهرمون. رفت و برگشت اون جوون نیم ساعتی طول کشید. بعد از نیم ساعت با مردی تقریباً 80 ساله برگشت. مرد عصا دست داشت و عینکی ته استکانی به چشم. با دیدنش امیدم به کل ناامید شد و بی اختیار وا رفتم. صاحب املاکی که اسمش آقا جواد بود خندید. نگران نباش. از شانس تو عموی من حافظه خوبی داره. محال کسی رو یه بار ببینه و بعدها نشناسه. اینم از وقت خوشته دیگه. پیرمرد روی صندلی نشست و با صدای بلندی گفت چی کارم داشتی جواد؟ داشتم با اون مردک شطرنج بازی می‌کردم. نزدیک بود که شماتش کنم که این پسر تو من سر وقتم. آقا جواد با صدای بلندی گفت یه کار واجب بودم. بعدم عکسو برداشت و جلوی عموش گذاشت. ببین اینا رو میشناسی عمو صادق؟ با نگرانی نگاش کردم. آقا صادق عکسو برداشت و برد جلوی چشمش و با دقت نگاه کرد و بعد از سکوتی کوتاه گفت میشناسم. خوبم میشناسم. خودم خونه آقا حسین رو براش جور کردم. تو این شهر غریب بود. زنش هم گمونم عرب بود. آره، همین دختر تو عکس زنش بود. این عکسو تو خونه آقا حسین گرفتن. نگاه کن. لبه ایوون نشستن. با این حرفش نور امیدی تو دلم روشن شد و با هیجان گفتم ازشون نشونی دارید؟ آقا جواد گفت گوشش سنگینه. باید داد بزنی. صدامو بردم بالا. ازشون چی میدونید؟ من دختر این زن و این مردم. پدرم 12 سال قبل فوت شده و هیچ نشونی از مادرم ندارم. آقا صادق دوباره خیره شد به عکس‌ها و این بار با صدای آرومتری گفت زن و شوهر آرومی بودن. یعنی اون اوایل آروم بودن. مجید سپرده بود به من تا وقتایی که نیست حواسم به زنش باشه. میگفت زنم هیچ کسی رو جز من نداره. منم یه وقتایی میرفتم در خونش. خریدی اگر داشت براش انجام میدادم. لامپی اگر سوخته بود عوض میکردم. شیر آبی اگر چکه میکرد سفتش میکردم. زن خوبی بود. اهل محل همه از خوبیاش میگفتن. چون جنگ زده بود همه جور دیگه‌ای هواشو داشتن. آبستن که شد شوهرش بیشتر بهش سر میزد. اهل محلم بیشتر هواشو داشتن. محال بود غذایی درست کنن که بوش تو محل به پیچه و براش نبرن. خدا از گناهامون بگذره. زنپا به ماه بود که یه روز من رفتم تا اگر خریدی داره براش انجام بدم. درو که زدم وقتی درو باز کرد چشمم افتاد به یه جفت کفش مردونه. گفتم حتما آقا مجید اومده. واسه همین رو کردم بهش و گفتم چشمت روشن هانی خانم. شوهرت اومده. این بار اما بی خبر اومده. یهو دیدم دست باچه شد. گفت آره مجید اومده. یکم گرفتار بوده فرصت نکرده بهتون سر بزنه. اما درست 10 روز بعد از اون روز بود که دیدم مجید ساک به دست داره میره سمت خونه. عادتش بود هر بار میومد سوغاتی می آورد برام. میدونست عاشق شیرینی‌ام، واسم شیرینی از شهرشون می آورد. وقتی دیدمش شک افتاد به دلم. اما حرفی نزدم. گفتم بی خود و بی جهت به زن آبستن تهمت نزنم. هیچ وقت نفهمیدم چی شد که یه روز صدای فریاد مجید و جیغ و گریه‌های هانیه پیچید تو محله. زن بیچاره با همون شکم بر اومده
وسط کوچه نشسته بود و عین ابر بهار گریه می‌کرد. و مجید به قدری خشمگین بود که هیچ کس جلودارش نبود. با وساطت اهل محل دعواشون خاتمه پیدا کرد و برگشتن تو خونه. اما بعد از اون ماجرا روزی نبود که صدای داد و فریاد از اون خونه بلند نشه. همسایه‌ها آسی شده بودن. دیگه کسی واسه زن مجید ویارونه نمی‌برد. کسی هواشونو نداشت. جز یه نفر. یه زن ارمنی اون موقع همسایه دیوار به دیوار اون خونه بود. زن تنهایی بود. شوهرش رو تو جنگ از دست داده بود و تنها بود. اون زن تنها کسی بود که تا روز آخری که مجید و هانیه تو این محله بودن کنار هانیه بود. الله اعلم. خدا خودش میدونه. اما هر کسی پشت سر اون زن بیچاره حرفی میزد. یکی میگفت شوهرش اونو با فاسقش تو خونه گرفته. یکی دیگه میگفت این زن بدکار است و هر شب با یکیه. خدا ما رو ببخشه. حرف تو دهن مردم میچرخید و هر کسی چیزی روش میذاشت و تحویل نفر بعدی میداد. بعد از تولد اون بچه که قطعاً تو بودی طولی نکشید که جمع کردن و از اینجا رفتن. مجید اون اواخر حسابی کم حرف و گوشه گیر شده بود. حتی واسه خداحافظی هم نیومد پیشم. کلیدو آوردم مغازه و شبونه وسایلش رو جمع کرد و از اینجا رفت. اون موقع بچه‌شون حتی 10 روزش هم نبود. سکوت که کرد با ناراحتی گفتم همینو ازش میدونید؟ سری تکون داد. خدا پدرتو رحمت کنه. مرد خوب و آرومی بود. خدا از سر گناههای اون زنم بگذره. من اگر با چشم خودم کفش اون مرد تو خونش نمیدیدم باورم نمیشد اون زن همچین خبطی کرده باشه. من جز اینا چیزی ازشون نمیدونم دخترم. مغموم گفتم اون زن چی؟ اون زن ارمنی هنوز تو این محله است. آقا صادق کمی فکر کرد و گفت حدود 10-11 سال پیش بود که خونش رو فروخته از اینجا رفت. زن بی‌آزاری بود. خونش هم خودم براش فروختم. کلافه نگاهی به آقا جواد انداختم و گفتم یعنی نمیتونم پیداش کنم؟ آقا جواد نگاهی به عموش کرد و گفت نمیدونم. شاید بتونی از طریق مالک فعلی آدرسی ازش به دست بیاری. کمی امیدوار شدم و گفتم میشه آدرس خونش رو بهم بدید؟ آقا صادق از جا بلند شد و رو به آقا جواد گفت عمو جان اگر میتونی بهش کمک کن گم شدش رو پیدا کنه. آقا جواد چشمی گفت و بعد از راهی کردن عموش رو به من کرد و گفت خودم باهات میام. اهل محل همه منو میشناسن. من باشم راحت‌تر بهت اعتماد میکنن. ازش تشکر کردم و پشت سرش به سمت خونه سابق اون زن ارمنی را افتادیم. خونه دقیقاً چسبیده بود به خونه‌ای که توش به دنیا اومده بودم. آقا جواد زنگ در رو زد و کمی عقب وایساد. کمی بعد مرد جوانی در رو باز کرد و با دیدنش به گرمی باهاش احوال پرسی کرد. آقا جواد اشاره‌ای به من کرد و گفت این دختر خانم دختری که از دوستان نزدیک آرمین خانومن. بعد از چند سال اومدن دیدن دوست مادرشون. آخرین آدرسی که ازش داشتن آدرس اینجا بوده. می‌خواستم ببینم شما آدرسی، شماره‌ای، چیزی ازش ندارید که بشه پیداش کرد؟ مرد جوان نگاهی به هم انداخت. والا من که نمیشناختمش. بذار برم مادرمو صدا کنم، اون باید بهتر بدونه. رفت و برگشت مرد طولی نکشید و کمی بعد زن تقریباً مسنی جلوی در حاضر شد. چادر گلدار سرش بود و سفتون رو صورتش چسبونده بود. آقا جواد همون حرفا رو براش تکرار کرد. زن کمی فکر کرد و گفت والا اگر اشتباه نکنم آرمین خانم همون موقع که خونش رو فروخت رفت خونه یه سالمندان. خسته بود از تنهایی و بی همزبونی. یادم یه بار که واسه دیدن خونه اومده بودیم وسط حرفاش گفت میخواد مقداری از پولو واسه خودش نگه داره و بقیه‌شو واسه کمک به بهزیستی بده. میگفت حقوق شوهر خدا بیامرزم کفاف زندگیمو میده. بعدم گفت شاید واسه ادامه زندگی بره خانه سالمندان. اگه زنده باشه شاید اونجا بتونید پیداش کنید. ازش تشکر کردیم و از خونش بیرون زدیم. تو همون یه روز خسته شده بودم از گشتن و پیدا نکردن. حرفای آقا صادق شک بدی به دلم انداخته بود. میترسیدم حرفای خانم جون درست باشه و با شوق زدن گذشته چیزی جز افسوس و حسرت برام باقی نمونه. اما نمیتونستم جلوی حس کنجکاویمو بگیرم. به خودم حق میدادم که دنبال گذشتم باشم و راهی واسه حذف کردن کلمه ناپاک از کنار اسمم. واسه همین با وجود تعارف آقا جواد برای کمک کردن بهم ازش تشکر کردم و کیفمو برداشتم و از سر خیابون اصلی آژانسی گرفتم و ازش خواستم منو به خانه سالمندان شیراز ببره. مرد راننده میگفت 4 یا 5 تا خونه سالمندان اونجا هست. واسه شروع از نزدیکترین جا شروع کردیم. از خونه سالمندان اول دست خالی بیرون اومدم و به سمت دومین محل رفتم. برخلاف انتظارم وقتی اسم و فامیل رو برای مسئولش خوندم سری تکون داد. نسبتی باهاش داری؟ گلویی صاف کردم و با صدای لرزونی گفتم دختر دوستشم. خیلی سال ازش خبر ندارم. میشه ببینمش؟
زن در حالی که پشت میز نشسته بود و داشت توی اون دفتر تون چیزایی مینوشت گفت ایشون الان باید تو حیاط باشه. میگم یکی از بچه‌ها راهنماییت کنه. با راهنمایی پرستار جوان به سمت نیمکتی که گوشه ی حیاط بود رفتم. زن مسنی با موهای سفید پشت من نشسته بود و مشغول خوندن کتاب بود. با صدای لرزونی سلام کردم. سرشو که بالا گرفت برای لحظه‌ای با دیدنم شوکه شد و بعد از مکث کوتاهی زمزمه کرد هانیه. از اینکه حافظش سر جاش بود لبخندی رو لبم نقش بست، هرچند تلخ. و کنارش نشستم. پاهام دیگه توان تحمل وزن بدنم رو نداشت. هنوز داشت خیره نگاه میکرد. کمی بعد با گیجی سر تکون داد و گفت تو کی هستی؟ لبه مانتومو مرتب کردم و گفتم من همام، دختر هانیه. با شنیدن این حرف چشماش گرد شد و با حیرت گفت هما، تو دختر هانیه ای؟ چطور ممکنه؟ امکان نداره. با تعجب گفتم چی امکان نداره؟ شما هانیه رو میشناختید مگه نه؟ دستی به صورتش کشید و گفت هما. آره، خودش گفت اسمشو میذارم هما. ولی هانیه میگفت تو مردی. میگفت از سر یه بیماری فوت شدی. گیج شده بودم. اصلا نمیفهمیدم این زن چی میگه. کمی بعد در حالی که متوجه شده بودم حالش دگرگون شده به سختی به خودش مسلط شد و با صدای گرفته‌ای گفت چشمات. اگر چشمات انقدر شبیه هانیه نبود باورم نمیشد که دخترش باشی. چطور منو پیدا کردی؟ مادرت کجاست؟ خیلی وقته به دیدنم نیومده. کی فهمی تو زنده‌ای؟ کلافه گفتم من از مادرم خبری ندارم. هیچ وقت اصلا ندیدمش. بعدم مختصر ماجرای زندگیمو براش تعریف کردم. حرفام که تموم شد با خشم گفت خدا از سر تقصیرات پدرت بگذره. اون مرد خودخواه و خودرأی زندگی هانیه رو نابود کرد. به معنای واقع زندگیشو تباه کرد. دختر بیچاره رو به مرز جنون رسون. اگر کمک‌ها و همدلیای شوهرش نبود معلوم نبود چی به سرش میومد. سرم داشت از درد میترکید. اصلا نمیفهمیدم این زن چی میگه. شوهرش کی بود؟ شوهرش که پدر من بود و مرده بود. چی میگفت واسه خودش؟ کلافه نگاش کردم و گفتم من متوجه منظور شما نمیشم. میشه از اول همه چیزو واسم بگید؟ من از هیچی خبر ندارم. سری تکون داد و گفت تقریباً 20 سال قبل شوهرم تو جنگ شهید شد. 15 سالی از ازدواجمون گذشته بود. اما خدا نخواسته بود صاحب بچه بشیم. شوهرم هم اصراری واسه بچه دار شدنم نداشت. بعد از فوتش خونه‌ای که ازش 1000 جور خاطره داشتم و فروختم و اومدم خونه ی دیوار به دیوار خونه ی هانیه و مجیدو خریدم و شدم همسایه‌شون. من و هانیه هر دو تنها بودیم و خیلی زود با هم دوست شدیم همراز و همدل. مادر زن تنهایی بود، خیلی تنهاتر از چیزی که فکرشو میکنی. تو جنگ کل خانواده‌اش رو از دست داده بود، اما هیچ وقت جسم بیجون شوهرشو ندیده بود. همیشه میگفت حسی بهم میگه اون زنده است. پدرت تو بدترین وضعیت مادرتو پیدا کرده بود و برخلاف میل باطنی مادرت با وعده و وعید که بهت دست نمیزنم و عین خواهرمی و فقط میخوام ازت حمایت کنم، هانیه رو عقد خودش درآورده بود. هانیه یه زن تنها و بی‌پشتوانه بود. نه پولی واسه گذروندن زندگی داشت، نه کسی رو داشت که بهش پناه بده. تک و توک فامیلایی که داشتم آدمای درست و حسابی نبودن. مدتی هم تو اردوگاه جنگ زده ها زندگی کرده بود، اما احساس امنیت نمی‌کرد. جوان بود و خوشگل، حق داشت که احساس امنیت نکنه. مجیدم عاشقش شده بود، عاشق چشماش. اونقدر رفت و اومد و وعده داد که هانیه خام شد و عقد موقتش شد. اما مجید نتونست به قولش عمل کنه و خیلی زود به اون زن بی‌پناه نارو زد. هانیه با گریه از اون شب تلخ میگفت. از شب تلخی که شوهر قانونیش قولش رو زیر پا گذاشته بود و رفته بود سراغش. جیگرش کباب بود. میگفت اگر شوهرم زنده باشه و روزی بفهمه که من با یه مرد دیگه ازدواج کردم از غصه دق میکنه. من وقتی همسایه مادرت شدم که به شدت افسرده بود. پدرت که به مراد دلش رسیده بود زن بیچاره رو تنها میذاشت و 3 ماه بهش سر نمیزد. هانیه از نزدیکی پدرت به خودش عذاب میکشید. عذاب وجدان نارو زدن به شوهری که عاشقش بود لحظه‌ای رهاش نمیکرد. پدرت هم فقط عاشق صورت هانیه بود. ذره حال روحی هانیه واسش مهم نبود. هانیه‌ای که مشت قرصای آرامش بخش میخورد. هانیه که فهمید آبستنه، انگار دنیا رو سرش آوار شده بود. میگفتیم بچه ثمره گناهه. ثمره درد و رنج منه. میگفتیم بچه ثمره هوا و هوس مجیده. زن مجید بود، اما هنوز خودش و زن شوهرش میدونست و عاشقانه دوستش داشت.
میگفت خواب سلمان رو میبینم و میدونم که زنده است. آدرس خونه رو به یکی از همسایه‌های قدیمیش داده بود تا اگر روزی سلمان برگشت بتونه پیداش کنه. هانیه حدوداً 5 ماه آبستن بود که یه روز صبح، چطور بگم؟ یه روز صبح سلمان در خونش رو زد. انگار دنیا رو به هانیه داده بودن. براش مهم نبود زن مجیده و بچه اونو به شکم داره. فقط دیدن و بودنش کنار سلمان براش مهم بود. سلمانی که نمیدونست هانیه ازدواج کرده و نمیدونست زنش آبستنه. سلمانی که فکر میکرد هانیه هنوز زنشه. هانیه هم گیج شده بود. نمیدونست هنوز زن سلمان به حساب میاد یا نه. اما خب بالاخره هانیه به اجبار مجبور شد ماجرای ازدواجی که خلاف میل باطنیش بود رو به سلمان بگه، چون نمیتونست این حقیقت رو ازش مخفی کنه. میترسید اهل محل سلمان رو ببینن و حقیقت رو بهش بگن. سلمان با فهمیدن حقیقت نابود شد. نمیتونست ببینه زنی که عاشقانه دوستش داشت حالا محرم یکی دیگه است. با اصرار هانیه رفته بود و از یه مرجع دینی حکمش رو پرسیده بود و فهمیده بود چون بیشتر از 1 سال مفقود شده بوده و هانیه خیال میکرده که اون فوت شده، عقد بینشون باطل شده و هانیه الان رسما و شرعاً زن مجید به حساب میاد. سلمان با فهمیدن حقیقت واسه مدت کوتاهی غیبش زد. من از همون روزای اول در جریان این ماجراها بودم. نمیدونستم کار درست و غلط چیه. اما هانیه اونقدر عاشقانه سلمانو میخواست که از ته قلبم دلم میخواست بتونه برگرده به زندگیش با اون. مخصوصاً که مجید مرد زندگی هانیه نبود. اون فقط یه زن مخفی گرفته بود و جایی دور از خانواده اصلیش نگهش داشته بود و هر از گاهی هم بهش سر میزد. هانیه هیچ وقت نمیتونست با مجید آینده‌ای داشته باشه. سلمان بعد از مدتی نتونست دوری از هانیه رو دووم بیاره و شبونه و پنهونی به دیدار هانیه میومد. اما میتونم قسم بخورم رابطشون خط قرمزای خودشو داشت. هانیه به شدت محتاط بود و نمیخواست تا زمانی که زن مجید به حساب میاد خودشو به گناه بندازه. امید داشت با تموم شدن مدت عقد موقتش بتونه از مجید جدا بشه و با دخترش و سلمان با هم زندگی کنن. میگفت بعد از تولد بچم وقتی مجید واسه سر زدن به خانواده‌اش بره بچه‌مو برمی‌دارم و با سلمان از این شهر فرار میکنم. اما تو آخرین سفر مجید به شیراز از طریق 1-2 از همسایه‌ها که متوجه رفت و آمد مشکوک به خونه هانیه شده بودن شکی به دل مجید افتاد. هانیه رو سوال جواب کرد و هانیه هم مجبور شد همه چیزو صادقانه بهش بگه. یعنی راه دیگه ای نداشت. اما امان از قضاوت مردم، امان از دل سیاه مردم که زندگی اون زن بیچاره رو نابود کردن. من از روز اولی که هانیه رو دیده بودم باهاش دوست شده بودم. هر دو تنها و بیکس بودیم و عزیزترین آدمای زندگیمون رو توی جنگ از دست داده بودیم و یه جورایی همدرد هم بودیم. هانیه هیچ وقت حالش خوب نبود. کنار مجید خوشبخت نبود. عذاب میکشید بابت اینکه وارد زندگی یه زن دیگه شده. اما تو شرایطی گرفتار شده بود که هیچ راه چاره‌ای نداشت جز موندن با مجید و زندگی کردن تو سایه اسمش. زن خوشگلی بود. اونقدر خوشگل که هر کسی با دیدنش واسش دندون تیز میکرد. هانیه تا قبل از بارداریش قرصای آرامش بخش میخورد. چون همش حس گناه داشت و همین باعث افسردگی شده بود. حتی بعد از بارداریش هم کم و بیش قرص میخورد. اما از وقتی فهمیده بود که سلمان زنده است انگار آدم دیگه‌ای شده بود. چشماش برق میزد هر بار که اسمشو می آورد. خلاصه که مجید ماجرا رو فهمید. اهل محل با بی‌انصافی اونقدر ماجرا رو بزرگ کرده بودن که مجید حتی شک کرده بود که تو بچه خودش باشی یا نه. جنگ و دعواهاشون تمومی نداشت. مجید میخواست از زبون هانیه بشنوه که بچه توی شکمش مال خودش نیست و هانیه که حتی تصور این گناه به مغزش هم نرسیده بود مدام منکر همه چیز میشد. اون وسط سلمان بدبختم نمیدونست باید چی کار کنه. اگر وارد زندگی هانیه میشد و ازش حمایت میکرد وضعیت هانیه بدتر میشد و اگر خودشو کنار میکشید باید عذاب کشیدن هانیه رو تماشا میکرد. یادم سلمان چند باری تلاش کرد تا با مجید حرف بزنه اما مجید بدجور به سیم آخر زده بود. در نهایت وقتی دید نمیتونه شرایطو کنترل کنه تو ماهای آخر بارداری هانیه یه شب دستشو گرفت و از اونجا بردش. مدت زیادی هیچ کسی خبری از هانیه نداشت. سلمان می اومد خونه من و زار زار گریه می کرد. می ترسید مجید بلایی سر هانیه آورده باشه. هیچ آدرس و نشونی هم از زندگی دیگه مجید نداشتیم. نه فقط ما بلکه هانیه هم هیچ نشونی ازش نداشت. چون مجید اینجوری خواسته بود. نمیخواست هانیه تهدیدی واسه زندگیش باشه. ادعای عاشقی می کرد اما حتی حاضر نبود اون زن بیچاره بیکس رو با خانواده‌اش آشنا کنه. روزا و شبای زیادی دنبال هانیه گشتیم. سلمان روز به روز ناامیدتر و غمگین‌تر می‌شد و
هانیه و مجید انگار آب شده بودن و تو زمین رفته بودن. بعد از چند وقت، درست بعد از سال تحویل بود که یه شب در خونمو زدن. درو که باز کردم چشمم به هانیه افتاد. با چشمای قرمز شده و نوزاد تازه متولد شده ای که تو بغلش بود جلو ایستاده بود و عین بید به خودش میلرزید. بغلش کردم و بردمش داخل. جونی واسه حرف زدن نداشت. نوزادی که تو بغلش بود تازه متولد شده بود. حتی بچه لباس هم نداشت و لای ملحفه پیچیده شده بود و هانیه دستاش قرمز بود. نمیفهمیدم چی به سرش اومده که اون موقع از شب با این وضعیت جلوی خونم ظاهر شده. اونقدر حالش بد بود که نخواستم سوال جوابش کنم. کمکش کردم بره حمام و لباس تمیزی بهش دادم بپوشه. خودم هم گیج و سردرگم رفتم سراغ یکی از همسایه‌ها که بچه کوچیک داشت. ازش یه سری وسایل و لباس و شیشه شیر گرفتم تا اون دختر بیچاره از گرسنگی تلف نشه. هانیه اونقدر داغون بود که حتی نخواست نگاهی بهت بندازه. پتویی برداشت و گوشه مهمونخونه دراز کشید و خیلی زود خوابش برد. صبح زود با ضربه هایی که به در خونه میخورد چشم باز کردم. مجید بود. منو که دید با خش سراغ هانیه رو گرفت. نمیدونستم چی بهش بگم. اصلا نمیدونستم تو اون مدتی که نبودن چی به سر اون زن بیچاره آورده بود که با اون حال و روز برگشته بود. نتونستم به مجید اما دروغ بگم. فقط ازش خواهش کردم آروم باشه. وقتی بهش گفتم هانیه با چه وضعیتی بهم پناه آورده تعجب کرد. نمیدونست بچهش به دنیا اومده. هرچند قبول نداشت اون بچه خودش باشه و هرچی هانیه براش قسم خورده بود که تا 5 ماهگیش فکر میکرده سلمان شهید شده، بازم حرف تو سر مجید نمیرفت و حرف خودشو میزد. مجید برخلاف میل هانیه جفتشونو برگردون خونه. هانیه گریه میکرد و ازم قول گرفت بهش سر بزنم. اون وسط نمیدونم چی شده بود. من همش فکر میکردم مجید و هانیه با همن. اما از قرار معلوم هانیه تنهایی زایمان کرده بود. اون روزا برخلاف اخمقی زای مجید من مرتب به خونشون سر میزدم و کمکش میکردم تا به دخترش رسیدگی کنه. دختری که واسه هانیه آخرین رشته اتصالش به مجید بود. مجیدی که حتی حاضر نبود تو صورت اون طفل معصوم نگاه کنه و مدام سرکوفته ناپاک بودن اون بچه رو به هانیه‌ای میزد که روز به روز رنجیده تر و شکسته تر میشد. آرمین خانم بعد از زدن این حرف سرفه افتاد. سری دویدم سمت آبخوری توی حیاط و لیوان پلاستیکی رو برداشتم و کمی آب داخلش ریختم و دویدم سمتش. کمی آب خورد و با ناراحتی گفت: روزی نیست که به مادرت فکر نکنم. بزنی تنها و بدون پشتوانه که پدرت بدترین ضربه ها رو بهش زد. حالا که اومدی و میبینم زنده‌ای میفهمم که مجید چه ظلم بزرگی در حق مادرت کرده. نمیدونم میتونه اون دنیا جوابگوی این ظلم باشه یا نه. اینا رو که گفت کمی مکث کرد و بعد به آرومی ادامه داد: من خیلی خستم دخترم. مدت‌ها بود با کسی اینقدر حرف نزده بودم. احساس میکنم با مرور گذشته انرژیمو از دست دادم. اگه بشه باقی ماجرا رو یه روز دیگه برات تعریف میکنم. اینا رو هم گفتم تا بدونی مادر زن پاکی بوده. حتی یکی از تهمتایی هم که مردم اون محل بهش میزدن صحت نداشته. میدونم رفتی تو اون محل و حتما چیزای ناجوری شنیدی. اما اینو بدون که مادرت با وجود عشق شدیدش به سلمان حاضر نشد تا زمانی که زن پدرت بود حتی تاری از موهاشو سلمان ببینه. چه رسد به اون اراجیفی که مردم سر هم میکردن. از یادآوری خاطرات گذشته اش روی صورتش نشسته بود. تازه اون موقع بود که فهمیدم صورت خودم هم خیس از اشکه. از تصور عذابی که مادرم کشیده بود داشتم دق میکردم. من خودم درد تنهایی و بی کسی رو چشیده بودم. میدونستم چقدر سخته یه نفر تو اوج تنهایی از همه طرف مورد آزار و اذیت قرار بگیره. آرمین خانوم دستشو دور گردنم انداخت و بوسه‌ای به گونم زد. واسه اینکه خیالم راحت بشه پرسیدم: آخرین بار مادرمو کی دیدید؟ کمی فکر کرد و گفت: تو همین آسایشگاه دیدمش. حدوداً 8 سال قبل بود. گشته بود و توسط همون خانواده‌ای که خونم رو بهشون فروخته بودم پیدام کرده بود. همینطور که تو احتمالاً الان از طریق اونا منو پیدا کردی. قرار بود بازم بهم سر بزنه. اما رفت و دیگه هیچ وقت بر نگشت. همون موقع بود که گفت دخترشو بر اثر بیماری از دست داده و سالهای زیادی رو با درد و عذاب گذرونده. زیاد دوست نداشت از روزای تلخش بگه. اما بعد از چند سال تونسته بود کمی خودشو جمع و جور کنه. همراه شوهرش اومده بود، سلمان. بعدش رفت و دیگه هیچ وقت ندیدمش. همیشه دلنگرونشم. نمیدونم اتفاقی واسش افتاد که نیومد یا صحیح و سالمه و داره یه گوشه واسه خودش زندگیشو میکنه و گرفتاره. نمیدونم. با بغض گفتم: یعنی ممکنه فوت شده باشه؟ نمیدونم دخترم. حالا که تو زنده ای از صمیم قلبم دعا میکنم زنده باشه.
زنده باشه و دختری که سالها قصه نبودنش رو خورده ببینه، بلکه قلبش آروم بگیره. هانیه واسه من همسایه نبود. عین خواهر کوچیکم میمون. هر دو تو روزای سخت همدیگر رو پیدا کرده بودیم. هم درد و هم قصه بودیم. دلم میخواد قبل از مرگم یه بار دیگه ببینمش. ازش تشکر کردم و قول دادم فردای اون روز باز بهش سر بزنم. از وقت نهار گذشته بود و نمیخواستم بیشتر از این مزاحمش بشم. با گرفتن یه تاکسی دربست از سر خیابون کنار خانه سالمندان به سمت مسافرخونه رفتم. همون حوالی غذایی خوردم و کمی پرسه زدم تا ساعت از 6 بگذره و بعد راهی مسافرخونه شدم. اونقدر خسته بودم و ذهنم درگیر بود که سردرد گرفته بودم. تو این چند وقت که تازه فهمیده بودم مادری دارم، همش فکر می‌کردم مادرم خطاکار بوده و پدرم مرد خوبی بوده. اما حالا با شنیدن حرفای امینه خانم فهمیده بودم خطای پدرم باعث نابودی زندگی خیلیا شده. تا صبح خوابای آشفته دیدم. همش تو خواب هانیه رو می‌دیدم که داشت از دست پدرم فرار می‌کرد و مدام گریه می‌کرد. از صمیم قلبم دعا می‌کردم زنده باشه. حالا که فهمیده بودم بیگناه مجازات شده، به شدت دلم می‌خواست ببینمش. برام سوال بود چطور پدرم خیال می‌کرد هانیه مرده وقتی امینه خانم میگفت همین 8 سال پیش به دیدنش اومده. آخه چطور ممکن بود خبر فوتش چند سال قبل‌تر به گوش پدرم رسیده باشه؟ با فهمیدن بخشی از حقیقت به جای اینکه سوالاتم کمتر بشه، 1000 جور سوال بی جواب تو سرم به وجود اومده بود. فردای اون روز زودتر از روز قبل از مسافرخونه بیرون زدم. قبل از بیرون رفتن اما هزینه 3 شب رو پرداخت کردم. آقا حشمت مسئول مسافرخونه هر چند از موندنم راضی نبود. اما چون دیده بود بی درد سر میرم و میام و سرم به کار خودمه، دیگه کاری به کارم نداشت. فقط تاکید میکرد که اگر خواستم برگردم بعد از ساعت 6 برگردم که خودش تو مسافرخونه باشه. اول رفتم بقالی سر کوچه و چیزی واسه خوردن گرفتم و گوشه‌ای نشستم و خوردمش. اما همونطور که داشتم بیسکویتمو میخوردم یهو یاد عمو محمود افتادم. حتما خیلی نگرانم شده بود. درسته محبتی در حقم نکرده بود، اما خب وظیفه‌ای هم در قبال من نداشت. یکی دیگه عاشق شده بود و یه بچه بی کس و کار رو تو این دنیا ول کرده بود. قرار نبود عمو محمود تاوانشو بده و به خاطر من زندگیشو خراب کنه. شماره محل کارشو داشتم. هر روز صبح ساعت 7 میرفت سر کار. از بقالی چند تا سکه گرفتم و به سمت کیوسک تلفن رفتم و شماره محل کارشو گرفتم. کمی که گذشت با شنیدن صداش از پشت تلفن گلویی صاف کردم و سلام کردم که عمو با بهت گفت: هما، تویی؟ کجایی دختر؟ چطور تونستی ما رو بی خبر بذاری و بری؟ نگفتی از نگرانی دیوونه میشیم؟ میدونی چند روز اسم و نشونی تو دادیم کلانتریا؟ چطور تونستی اینقدر بی فکر باشی دختر؟ با بغض گفتم: چی کار باید میکردم عمو؟ میموندم تا خانم جون بیشتر از این خوردم کنه؟ میموندم و تا ابد سرکوفت ناپاک بودن رو میشنیدم از مادرت؟ خسته شده بودم. میخواستم برم دنبال گذشتم تا بفهمم چرا حتی پدرم شک داشته من دخترش باشم. باید میفهمیدم تو اون نامه کوفتی چی واسه پدرم نوشته بودن که شب خوابید و صبحش بلند نشد. باید به من میگفتی هما. من کمکت میکردم عمو. راه فهمیدن رازهای گذشته فرار نبود دختر. راهش نگران کردن من و عمهات نبود. حتی برادراتم نگرانتن. میفهمی؟ همه در به در دارن دنبالت میگردن. کجایی تو؟ به من آدرس بده بیام دنبالت. به تلخی گفتم: از شهر خارج شدم. من میتونم از پس خودم بر بیام عمو. تا امروز جمعم بوده. چیزای زیادی هم در مورد گذشته مادر و پدرم فهمیدم. اما هنوزم رازهای زیادی هست که ازشون بیخبرم. ممکنه مادرم دنبالم باشه. باید بگردم و پیداش کنم. فقط زنگ زدم از نگرانی درتون بیارم و بگم دنبال من نگردید. امیدوارم خیلی زود همه چیزو بفهمم و اون وقتی که میام بهتون سر میزنم. عمو کلافه گفت: اشتباه نکن هما. یه دختر تنها بدون پشتوانه و کمک توی شهر غریب 1000 جور بلا ممکنه سرش بیاد. دختر یکم عقل. ها شدی کجا رفتی؟ هر جا هستی بگو من. دیگه نذاشتم حرفشو ادامه بده. چون میدونستم به این راحتی دست بردار نیست. واسه همین گوشی رو گذاشتم و قدم زنم به سمت آژانسی که همون حوالی دیده بودم رفتم. جرئت نداشتم ماشین عبوری سوار بشم. مخصوصاً که مسیر رو بلد نبودم. وارد آژانس شدم و درخواست ماشین کردم. مسئول اونجا که مرد جوونی بود نیم نگاهی به هم انداخت. ماشین الان ندارم. اگه صبر می‌کنی نیم ساعت دیگه ممکنه ماشین بیاد. نگاهی به ساعتم انداختم. نزدیک 9 صبح بود و حدود 40 دقیقه هم تا مقصدم راه بود. اگر صبر می‌کردم تا زمان رسیدنم به آسایشگاه ساعت از 10 می‌گذشت و ممکن بود
نتونم به اندازه کافی با آرمین خانم حرف بزنم. دلم میخواست همون روز همه چیزو بفهمم، بلکه بتونم با نشونه‌هایی که آرمین خانم داره آدرسی از مادرم پیدا کنم. واسه همین از آژانس زدم بیرون و رفتم سر خیابون. اسم آسایشگاه رو بلد بودم. سر خیابون ایستادم و دست بلند کردم. با خودم گفتم اینجا و شهر خودمون که فرقی با هم ندارن. هم زبونشون رو میفهمم، هم راه محافظت از خودم رو بلدم. پس این همه ترس واسه چی؟ در نهایت بعد از چند تا تاکسی که حاضر به سوار کردنم نشدن، پیکان سفید رنگی جلوی پام نگه داشت. مقصدم رو که گفتم اشاره کرد تا سوار شم. با عجله سوار شدم و در رو بستم. راننده مرد نسبتاً جوونی بود که یه قرآن کوچیک روی داشبوردش بود و تسبیح به آینش آویزون بود. دیدن قرآن و تسبیح کمی خیالم رو راحت کرد و باعث شد آسوده سرمو به پشتی ماشین تکیه بدم و خیره بشم به خیابون. کمی جلوتر اما ماشین نگه داشت و خواست مسافر بزنه که سری گفتم ببخشید آقا، من دربست گرفتم. میشه مسافر نزنید، عجله دارم. مرد بی توجه به حرفم ماشین رو نگه داشت و گفت هرچی ازش کرایه گرفتم از کرایه تو کم میکنم. زن بیچاره با نوزاد تو بغلش سر خیابون ایستاده، هیچ کسی هم سوارش نمیکنه. گناه داره. کلافه نگاهی به زنی که گفته بود انداختم. زن قد بلندی بود که چادر مشکی به سر داشت و رو گرفته بود و به نظر نوزادی هم تو بغلش بود. کلاً آدم بدبینی بودم. واسه همین دوباره گفتم اگه میشه سوارش نکنید، من عجله دارم. همزمان با این حرفم مرد راننده شیشه رو پایین کشید و رو به زن گفت مسیرش به سمت کجاست که اگر مسیرش میخوره سوار شه. زن بدون حرف سری تکون داد و در عقب رو باز کرد. به اجبار کمی خودم رو عقب کشیدم تا زن کنارم بشینه. مرد راننده از آینه نگاهی به هم انداخت و گفت سری میرسونمت خواهر، نگران نباش. با حرص خیره شدم به خیابون. با خودم عهد کردم کرایه‌اش رو کمتر بدم تا اون باشه که سر خود مسافر سوار نکنه وقتی در بس گرفتن. حواسم اما به خیابون بود و سعی می‌کردم مسیر رو یاد بگیرم. سر یه دوراهی که مطمئن بودم باید ماشین به سمت راست بره، یهو دیدم راننده به سمت چپ پیچید. با تعجب گفتم مسیر رو اشتباه اومدید. باید میرفتید. حرفم تموم نشده بود که به سرعت پیچید توی فرعی خلوت. قلبم داشت از سینه بیرون میزد. همه چیز انگار توی یه لحظه اتفاق افتاد. تا به خودم اومدم و خواستم از ماشین پیاده بشم، دیدم دستگیره در ماشین خرابه و هیچ جوره نمیشه درو باز کرد. هرچی تقلا می‌کردم بیفایده بود. که یهو دیدم وارد یه جاده خاکی خلوت شدیم که تا چشم کار می‌کرد پرنده پر نمیزد. مشتی به صندلی ماشین راننده کوبیدم و فریاد زدم کجا آوردی منو؟ نگه دار وگرنه جیغ میزنم. اما اون انگار حرفامو نمیشنید. به سمت زن که تا اون لحظه اصلا حواسم بهش نبود برگشتم تا از اون کمک بخوام. اما با دیدن مرد لاغرندامی که چادر از سرش برداشته بود و با خنده کریهی نگام میکرد، وحشت کل وجودمو گرفت. نوزادی هم تو بغلش نبود. یه عروسک شبیه به نوزاد رو زیر چادرش مخفی کرده بود. تازه اونجا بود که فهمیدم چه خاکی بر سرم شده. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.